23 حزب، نهاد و سازمان بیانیه‌ای در راستای ضرورت پذیرش رهبری شاهزاده رضا پهلوی منتشر کردند. مهمان این قسمت از برنامه محمود ابطحی از حزب ایران نوین است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. محمود، این 23 تا یعنی به جز حزب ایران نوین که یعنی 22 تا حزب و سازمان و نهاد و دیگه، اینا کی هستی؟ چرا اینقدر زیادن؟ بعد اینا چقدر اصلا عضو دارن؟ چه کار کردن؟ کی هستن؟ اصلا چه فردا در نیاد نمیدونم اصلا هر کدوم یه عضو داشتن، دو عضو داشتن. یکم در مورد این صحبت کن تا بعد بیام سراغ اصل موضوع. اول که زیاد نیستن، این در واقع میتونست خیلی بیشتر از اینها باشه. تشکلاتی بودن که میتونستن اضافه بشن، سازمان‌ها و گروه‌ها، انجمن‌هایی بودن میتونستن اضافه بشن. هنوز هم هر کسی مایل باشه میتونه با هر کدوم از این در واقع احزاب و سازمان‌هایی که اسمشون اونجا هست و میشناسن و راحت هستن میتونن بگن که ما هم همراهیم در این مسیر. ولی اینکه اینها کی هستن و که من خب سخنگوی اینا نیستم. ما یک بیانیه با هم دادیم بیرون که اصل هم محتوای اون بیانیه است، موضوع اون بیانیه است که چرا این ضرورت داره یا نداره. کسانی که منتقدن اگر انتقاد دارن به اون اول ایراد بگیرن که آیا موافق همچین چیزی هستن یا نیستن. ولی یک مکانیزمی بوده دیگه، این گروه‌ها و احزاب و انجمن‌ها رو، سازمان‌ها رو بالاخره هر کدومو از جای شروع شده افرادی شناختن، معرفی کردن و اسمشون آمده پای این بیانیه. نه اینها عضو دارن. حالا شاید من همه اعضای همه این تشکلات رو نمیشناسم و خیلی هم طبیعی است، ولی دست کم اسمای بعضیاشون رو، مثلا نمایندگانشون که این رو امضا کردن رو به اطلاع من هم رسوندن که کیا هستن. یکی دو تا از اینها رو مثلا من خودم پیشنهاد دادم بهشون، مثل با حماد آنایتا. آره، آنایتا که در ایتالیا هست رو میشناسن، ولی خب سوالی که الان اینجا هست، خب تا کی قرار احزاب، گروه ها، سازمان ها فقط بیانیه بدن؟ چه کار عملی انجام داره میشه؟ 45 سال فقط همه دارن بیانیه میدن. الان که گفتمان ملی و ملی گرایی گفتمان غالب هست، هیچی واسه عرضه، هیچ کالای فرهنگی واسه عرضه وجود نداره، هیچ راهکاری این که مردم اگر فردا دوباره اومدن در خیابان ها چه کار می‌خوایم بکنیم نداریم. به عنوان مثال فکر کنم یک مصاحبه در همین مورد با خودت داشتم، فردایی که سید علی خامنه‌ای سقط بشه چه راهکاری در اون برهه زمانی وجود داره؟ هیچ کدوم از این چیزها نیست. تا کی قراره فقط بیانیه بدید؟ بعد این گروه ها که میگیم مثلا عضو دارن، خب الان مثلا حزب پان ایرانی نیست، شاخه نمیدونم فلان، شاخه فلان، شاخه ایران، بعد نمیدونم انجمن احترام به دموکراسی در ایران، انجمن نمیدونم فلان ها. این انجمن ها نمیدونم چه کار دارن میکنن. واسه خیلی ها سوال هست که این انجمن ها چه کار دارن میکنن، چه کار کردن، اصلا چه جوری پیدا کردید این انجمن ها رو؟ یکم جان مخاطب بایستی ببین، من اینجا اجازه بده یکم رکتر صحبت کنم. آره حتما، اصلا قراره که رک صحبت بکنیم. بله بفرمایید. مخاطبی که این همه توقع داره از فعال سیاسی در یک جریانی که یک جریان ملی است، فعالین سیاسی، احزاب و سازمان ها بخشی از این کارن. همه ما به عنوان یک ملت بایستی درگیر این مبارزه باشیم و هر کدوم سهم خودمون رو داشته باشیم. توقع میره که کسی که مخاطب این برنامه است، کسی که مخاطب اون بیانیه است، خودش هم اون کاری که لازمه رو انجام بده. یعنی صادقانه بره دنبال کنه. ببینید اینا، مثلا میگم شما اگه ساکن ایتالیا هستی، بری ببینید که اگر شما اون انجمنی که الان نامش رو بردیم با حماد آنایتا، اگر نمیشناسی برو ببین کیه، چه کردن و چرا خوبه که اسمشون این زیر هست. یا حزب ایران نوین رو اگر شما نمیشناسید برید دنبال کنید ببینید حزب ایران نوین چه حزبی است، کی به وجود اومده، چه کار میکنه. یعنی باید ما خودمون هم اگر دغدغه ملی داریم به عنوان مخاطب این گروه‌های سیاسی وظیفه خودمون رو انجام بدیم، مشق خودمون رو در واقع بنویسیم. من واقعا وارد این بخش نمیشم بیشتر از این.
نه چقدر اتفاقا گروهایی چقدر هستن. خوبه که روک صحبت کردی. نگاه کن محمود، اگه روک صحبت نمی‌کرد و این صحبت رو نمی‌کردی، من حالا 10 تا سوال دیگه همینجور ازت می‌پرسیدم و ولکن نبودم تا به پاسخ برسم. الان قشنگ یه پاسخی به من دادی. ای کاش تمام گروه‌های سیاسی، احزاب سیاسی همینجور بیان بی پرده و خیلی راحت با مردم صحبت کنن. این که خودم این نقد رو بارها داشتم، خیلی وقتا سوالاتی که مطرح می‌کنم سوالات منتقدانه‌ای هست که مطرح می‌کنم، ولی خودم با اصل اون سوال مشکل دارم. یکی از مشکلاتی که مثلا با از دیروز تا الان که این بیانیه رو منتشر کردید، آقا همه دارن میان قور میزنن که نمیدونم، البته خب خیلی از انجمن‌ها مثلا انجمن مأموریت برای مردم، واقعا نمیدونم چجوری به ذهنشون رسیده همچین اسمی بزنن. اینم بگم که هر کدوم از این انجمن‌ها، گروه‌ها، سازمان‌ها خواستن بیان در برنامه شرکت کنن، صحبت بکنن. این فضا واسهشون در مجله تصویری سینما رکس هست که بیان سریع و راحت صحبت کنن. ولی خیلی خوشحالم محمود از اینکه اینقدر راحت صحبت کردین، اینقدر سریع. وقتی صریح و راحت با مردم صحبت بکنیم، خیلی از تکلیف‌ها مشخص میشه. آقا به جای اینکه بیاید گیر بدید که نمیدونم این انجمن مثلا داخل دهه 70 حزب فلان نمیدونم فلان کارو کرد، آقا داخل دهه 70 اصلا خود شما فعال سیاسی بودی؟ داشتی میرفتی رأی بدی، کنار جمهوری اسلامی بودی، یا نمیدونم نشسته بودی داشتی زندگی تو میکردی، اصلا دغدغه سیاسی و اینجور چیزها رو نداشتی و الان نمیدونم 2 خط داخل توییتر خوندی، داخل فلان خوندی، بعد اومدی اینا این کار کردن. آقا اطلاعات ویکی‌پدیایی و اطلاعاتی که در کف توییتر ریخته اطلاعات درستی نیست. مرسی از اینکه اینقدر صریح صحبت کردی. خیلی وقتها من سوالا رو اینگونه میپرسم که بعد مهمان‌هایی که آوردم خیلی صریح صحبت کنن. وقتی که خیلی صریح صحبت بکنن تکلیف مشخص میشه. آقا الان من هم با محمود موافق هستم. کسانی که نقد دارن که این سازمان ها، گروه ها کی هستند، خود شما کی هستید، چه کار کردید؟ اوکی، مردم هستید، ملت هستید، دمتون گرم. شما مردم و ملت تا کنون برای آزادی چه کار کردید؟ فقط نشستید قرض زدید، یا اینکه نمیدونم رفتید داخل صفحه اینو اون کامنت گذاشتید تو نمیدونم تخریب کردید و فلان کردید؟ آقا نکنید این کارها رو. محمود مرسی بابت صراحتت. یه سوال دیگه ازت بپرسم بعد برم سراغ اصل بیانیه. جان یه لحظه اجازه بدید من همینجا چیزی بگم. بله. من تفکیک هم قائل میشم بین کسانی که به دلایل مختلف شروع میکنن بهانه آوردن، به محضی که کاری میشه میگن که کی هستید، این سازمان کیه، اون سازمان کیه، که باید هم بپرسن ولی خودشون هم بایستی فعالانه در جهت شناخت باشن، و اون کسانی که کارشون رو انجام میدن و خیلی هم صدایی ازشون شنیده نمیشه. این بخشی که معترضن، حالا میگن قصد تخریبم نداریم، ولی عملا اون کاری که انجام میدن به تخریب منتهی میشه. اینها صدای بسیار بلندی دارن ولی بخش کوچکی از این جامعه هستن. من خطابم اینجا به اون هموطنای ایران دوستی است که این کار رو مفید میدونن، دیدن که چند تا تشکل، سازمان، حزب، گروه، انجمن گرد هم اومدن یه کاری رو کردن. حالا شما فقط میگی یک بیانیه، این فقط یک بیانیه نیست، یک عمل سیاسی است، یک اکشنی رو انجام میده. حالا بعد بهش برمیگردم. اون کسانی که این رو میبینن و مثبت میدونن حمایت کنن، خودشون رو در کنار یک همچین جریانی قرار بدن. اوکی، زنده باد. سوال آخری که در این حوزه دارم، این نکته هم بگم که محمود گفت که صدای بلندی دارن. همیشه صدای بلند بودن درست نیست. خیلی وقتها صدای بلند اصلا صدای ملت نیست، صدای جمهوری اسلامی است که به واسطه ارتش سایبری خودش میاد بلند و بلندتر میکنه. در نتیجه هر صدای بلندی صدای سالم و درستی و در قسمت درست تاریخ نیست، هرچند که صدای مردم همیشه صدای درستی است. مردم که کف خیابان هستند و در سالهای گذشته نام شاهزاده رضا پهلوی و خاندان پهلوی رو صدا زدند. الان احزابی هم هستن مثل حزب مشروطه یا نمیدونم مثلا جبهه 7 آبان که داخل این لیست نیستن، و اینها که نیستن یعنی مخالف این بحث ضرورت رهبری شاهزاده رضا پهلوی هستن، یا اینکه نه اصلا نخواستن باشن یا اطلاع نداشتند؟ اجازه بده من از جانب احزاب دیگه صحبت نکنم، ولی میدونم که خب آقا از جانب خودتون که میتونید صحبت، این بیانیه رو شما منتشر کردید اولین گروه دیگه. آره، ببین یک چیزی شد بوده که به صورت خودجوش آغاز کارش بوده، پیشنویسش بوده و بعد گروه‌های یکی افزوده شدن و خب به ما هم پیشنهاد شد به حزب ایران نوین، و حزب ایران نوین هم فکر کرد که خب این کار مفیدی است و همراهی کرده و با یک همچنان جریان‌های همراهی هم خواهد کرد. دقیقاً در جهت استراتژی ماست، همون مثلث همگرایی که شاید بارها دوستان دیگه از حزب ما تو برنامه خودم راجعش صحبت کرده باشن. یک بخشی همکاری با بقیه تشکل‌های سیاسی است، حزب مشروطه یا 7 آبان یا احزاب دیگه که اسمشون اینجا نیست. خب همراهیشون رو
به درجات مختلف نشون دادن با شاهزاده، ولی شاید حالا سیاست متفاوتی رو الان دنبال میکنن. من فکر میکنم خودشون بایستی پاسخگو باشن راجع به این مسئله. خودشون که پاسخگو نیستن. مثلا جبهه هفت آبان که الان حدوداً 1 سال و نیم 2 سال من دارم ازشون پرسشگری میکنم که آقا بیایید بگید که جوانان محلات کی بودن، چرا بیانیه‌های جوانان محلات سبب شد بچه‌ها بازداشت بشن، چرا نیامدید روشنگری بکنید، چرا نیامدید بگید که آقا جوانان محلاتی که شما باشون بیعت کردید بعد نمیدونم باگ‌ها رو داشتن، اصلا جوانان محلاتی وجود نداشته، اکانتا داخل فرانسه داشتن مدیریت میشدن، اون کی بوده بیاد بگید، بیاد اعلام بکنید. یا اون بیمارستانی که اومدید این همه خبررسانی کردید و پروموت خبری گرفتید و اینها، اون بیمارستان اصلا چی بود، چی شد، گفتید این همه هزینه کردیم، اون هزینه ها چی شد. به هر حال جبهه هفت آبان اون یه بحث فرعی است نسبت به این صحبتی که ما می‌کنیم که رهبری فرعی نیست. رضا نگاه کن، فرعی نیست. وقتی که چرا ببین شما در حزب ایران نوین هر وقت هر سوالی بوده، هر پرسشی بوده، آوردمتون اینجا، تک تکتون قشنگ پاسخگو بودید، یا گفتید آقا این مشکل، این باگ رو ما داریم، آره میپذیریم این اشتباه رو، یا گفتید نه داری اشتباه برداشت میکنید، اومدید توضیح دادید. به هر حال اگر قرار بر توضیح ندادن باشه، خود جمهوری اسلامی الان 45 سال توضیح نمیده. بیام سراغ و من برداشتم بر اینه که در وقتی که نه فقط برداشت خیلی هایی دیگه میتونه این گونه باشه که وقتی که جبهه‌ای میاد از اسم شاهزاده رضا پهلوی وام میگیره و بعد در این اکت ها کنار مابقی سازمان ها، نهادها و گروه ها قرار نمیگیره، یعنی اینکه آقا اون ضرورت رهبری رو یا نمیپسنده یا نمیخواد، یا سیاست های دیگری داری که خودشون باید بیان پاسخگو باشن و امیدوارم که بیان پاسخگو باشن. الان اگه صحبتی نداری برم سراغ اصل موضوع. من اون موضوعی که گفتم تفاوت داره به خاطر اینکه یک بحث سازماندهی است، یک بحث رهبری است. اینها با هم مرتبط هستند ولی متفاوتن، دو موضوع متفاوتن. سازماندهی به نظر من ذیل رهبری قرار میگیره. ما اگر که بر سر یعنی یک بحث بود که مدام هم ادامه داشت که ما یک رهبری متمرکز لازم نداریم، وقت زیادی رو هم از خیلیا گرفته تا به امروز. ولی این عده‌ای که الان این سازمان‌هایی که این رو امضا کردن میگن که ما یک رهبری متمرکز لازم داریم که یک شخص شناخته شده مورد اعتماد هم در واقع در رأسش باشه و این در واقع موقعیت برای ما وجود داره در وجود شاهزاده رضا پهلوی به عنوان اون شخصی که مورد اعتماد، تمام عمرش تلاش کرده، در واقع اون نگاه روشنی که برای آینده ایران داره، همه اینا برای ما و برای دشمنان ایشون هم ثابت شده، برای بسیاری از ایرانی‌ها روشن شده. ما الان تاکیدمون بر اینه اگرچه خود شاهزاده رضا پهلوی مستقیما از طریق شبکه‌های خودشون و بقیه رسانه‌هایی که صحبت‌های ایشون رو به عنوان برجسته‌ترین شخص اپوزیسیون ایران، به عنوان رهبر ملی این انقلاب ایران که ما مدعیش هستیم ایشون هستن، انتقال میدن، رابطه مستقیم با مردم ایران در داخل کشور دارن. رابطه گفتمانی وجود داره بین ایشون و مردم و روابطی که احتمالاً به صورت نزدیکتر هم برقرار میکنن کسانی که مایل هستن با ایشون ارتباط داشته باشن از طریق دفترشون. خب این رابطه برای پیروز شدن انقلاب ملت ایران لازم و ضروری است شناخت این رهبری، ولی کفایت نمیکنه. ما باید کار خودمون رو بکنیم. ما نمیتونیم همه چیز رو به صرف این که میگیم شاهزاده رهبر هست و ارتباط هم هست با مردم از طرف ایشون تمام هست. ما به عنوان اقشار دیگه این جامعه که وظیفه خودمون رو تعیین کردیم، مثلا ما میگیم در بخش سیاسی داریم کار میکنیم یا گروه‌هایی هستن در بخش مدنی هستن، باید وظیفه خودمون رو در همین جهت در واقع انجام بدیم. یک بخشی از این وظیفه ما اینه که رهبری شاهزاده رضا پهلوی رو دست کم در بین اون نهادها، گروه‌ها، سازمان‌هایی که ایران دوست هستن، ایرانگرا هستن، ملی خودشون رو میدونن، تثبیت کرده باشیم. یعنی اگر ما نسبت به اون آینده‌ای که برای کشور به زبان میاریم صداقت داریم، راهش رو هم باید نشون بدیم. ما میگیم بدون رهبری شاهزاده رضا پهلوی این 14 بیش از 14 که گذشته نشون میده که ما موفق نمیشیم. بدون یک رهبری متمرکز و امروز شاهزاده رضا پهلوی اون رهبری رو در واقع نمایندگی میکنن و رهبر این جریان هستن. اصل موضوع اینه، ما این رو در واقع برش تاکید داریم. شاهزاده رضا پهلوی 3 تا در واقع شرط رو به عنوان
پیش گذاشتن که اگر گروهایی میخوان با هم کار کنن. اون سه شرط هم بارها تکرار شده و مشخصه که چرا هستن، ولی اینکه خود ایشون مطرح کننده این شرط هستن یک بستری رو فراهم میکنه که این خودش در واقع یکی از نشانهای رهبری است. کسی که میتونه یک بستری رو فراهم بکنه، انیبل بکنه به اصطلاح گروه ها رو به شکلی، از ویژگی‌های رهبری است. تمام تلاش بی‌وقفه ایشون در این مدت‌های گذشته، سال‌های گذشته، اینا همه ویژگی رهبری ایشونه. این حضور گسترده ایشون به محض اینکه جریان‌های اتفاق میفته که نیاز داره به گوش مردم جهان رسیده بشه در رسانه‌ها، نشان از توان ایشون و رهبری ایشونه. ما نیاز داریم به چنین رهبری و شناخت چنین رهبری. ببینیم که ما به عنوان فعالان سیاسی ایرانی این جایگاه رو به رسمیت میشناسیم. اینجوری گام‌های بعدی بهتر برداشته میشه، همکاری‌ها بهتر انجام میشه و بهتر میدونیم که هر کدوم به چه مسیری میخوایم بریم و تا کجا با هم میتونیم همراه باشیم. چقدر خوشحالم از اینکه حزب ایران نوین داره فعالیت میکنه و بچهای این حزب نسل جوان هستن، کسانی هستن که هوشیار هستن، آگاه هستند نسبت به کاری که دارن میکنن، نسبت به صحبتی که دارند میکنند. اما باز متوجه نشدم که یعنی جبهه هفت آبان یا مثلا مشروطه که جزء امضا کنندگان نیستند آیا رهبری شاهزاده رو قبول ندارن و فقط بحث سازماندهی شاهزاده رو قبول دارن یا نه؟ اینو باز من متوجه نشدم. سوال بعدی که ازت دارم اینه که آقا یه مقداری در مورد مؤلفه‌های ضرورت پذیرش رهبری شاهزاده صحبت کنید. چه مؤلفه‌هایی وجود داره که این رهبری رو این سازمان‌ها و نهادها پذیرفتند و چه مؤلفه‌هایی هست که این ضرورت رو در اولویت هر انقلابی که در ایران بخواد اتفاق بر رقم بخوره قرار میده؟ خیلی خوب سوال نگرفتم. توضیحاتی که دادم فکر می‌کردم در پاسخ به یک همچین سوالی میتونه باشه، ولی اگر روشن کنیم مؤلفه‌ها منظور چیه؟ یعنی آقا سوال مشخصه دیگه، ضرورت رهبری شاهزاده رضا پهلوی. خب شاهزاده رضا پهلوی رهبر سیاسی، اوکی. خب الان تک تک شماها هم اومدید گفتید که آقا ما سازمان‌ها و گروه‌ها این رهبری رو میپذیریم و بر این باور هستیم که شاهزاده رهبر سیاسی ماست. خب چه مؤلفه‌هایی از شاهزاده رضا پهلوی در ذهنتون بوده که سبب میشه که رهبریش رو بپذیرید؟ الان فرقه جنون اگر بیاد روبروی شما بیسته بگه آقا تک تک این مؤلفه‌هایی که دارید میگید رو بر فرض ایکس که از تو لپ لپ درش آوردن یا نمیدونم با فاند امریکا آوردنش بالا، اون هم میتونه داشته باشه، چه پاسخی واسه اون میتونید داشته باشید؟ ببینید خیلی زیاد. من یه صفاتی رو میتونم بشمارم: سخت کوشی ایشون در این مسیر، ثابت قدمی که شاهزاده در تمام این سالها داشتن و حرفشون مشخص بوده که چه میخوان، آینده روشنی رو که ترسیم کردن، صداقتی که شاهزاده با مردم داره، این خیلی مهمه. از خودگذشتگی که شاهزاده رضا پهلوی همیشه در تمام این مراحل از خودش نشون داده که چرا در این قدم هست، اینکه برای خودش چیزی نمیخواد. بارها و بارها این رو تکرار کرده، بارها و بارها به زبان فارسی، به زبان انگلیسی، فرانسه این رو روشن کرده که من هدفم چیست، آینده روشنی برای کشور تا اون زمانی که بدونم که مردم از این رژیم خلاص شدن و میتونن آینده‌ای رو که مد نظرشون هست رو در یک چارچوب قانونی تعریف بکنن. البته خب مثلا گروه‌های متعددی هستن که نقش شاهزاده رضا پهلوی رو فراتر از اون میبینن. ما گروه سیاسی حقمون هست همچین در واقع تصوری رو داشته باشیم، ولی شاهزاده رضا پهلوی نقش خودشون رو اینجوری به زبان آوردن. تمام اون تلاشایی که ایشون کردن، گفتم از جمله صداقت ایشون، سخت‌کوشی ایشون، از خودگذشتگی ایشون، اینها ویژگی‌هایی است که ایشونو با همه متفاوت میکنه. به علاوه که نمیتونیم نادیده بگیریم شاهزاده رضا پهلوی، حالا هر کسی که این صحبت رو میشنوه میتونه جمهوری خواه باشه، پادشاهی خواه باشه، این بحثی است که من اصلا علاقه ندارم واردش بشم، به نظر من بحث انحرافی است الان، ولی نمیتونه منکر بشه این رو که شاهزاده رضا پهلوی وارث یک نظامی هست که مردم خاطرات بسیار خوبی ازش دارن، چون که دستاوردهای بسیار درخشانی داشته. اینها همه ویژگی‌هایی است که شاهزاده رضا پهلوی دارند. در دورافتاده ترین نقاط ایران ایشونو میشناسن. کدوم یکی از فعالان سیاسی میتونن این ادعا رو بکنن؟ گذشته ای رو در پشت سرش خودشون دارن که میتونه نوید از یک آینده مشابه بده. مردم این رو به هم ربط میدن و شخصیت خود ایشون هم که روشن هست.
فرد بسیار فرهیخته است شاهزاده رضا پهلوی. تمام این سالها درک و در واقع آشنایی که با علوم سیاسی دارن، با فرهنگ ایران، با مردم ایران دارن، همیشه در صحبت‌هایشون، در رفتارشون و در تلاش‌هایشون برای آزادی مردم ایران دیده شده. من فکر می‌کنم اگر ما بخوایم راجع به برجستگی شاهزاده رضا پهلوی صحبت کنیم و چرا ایشون با بقیه اختلاف بسیار بسیار زیادی داره، بحث میتونه ادامه پیدا کنه و سخت است که کسی بخواد، اگر کسی در واقع لااقل از حسن نیت بخواد وارد بحث بشه، سخت است که اینها رو بخواد کسی رد بکنه. میدونم کسانی هستن که خیلی عشق و علاقه به میهن ندارن و خب دشمنی هم با نام پهلوی دارن و همه این حرفایی که من زدم رو رد میکنن و براش هم دلایل میارن، ولی مخاطب آگاه نمیپذیره. نه فقط مخاطب آگاه بلکه حتی این صحبت ها رو به سنگ هم بکنی، سنگ هم خواهد پذیرفت، اما اون جماعت فرقه جنون و 57 نمیپذیرن. چرا؟ چون اون فرقه هنوز همچنان دارن با حکومت پهلوی در سال 57 و قبل از 57 دارن میجنگن. یادشون رفته که اصلا باید اندکی هم با جمهوری اسلامی بجنگن، هیچ گونه جنگی با جمهوری اسلامی ندارن. چرا؟ چون منافع مشترک دارن. یکی از منفعت‌های مشترکشون یهودی ستیزی است که هم فرقه جنون و چپ ها و هم جمهوری اسلامی دوتا اینجا در این نقطه به یکدیگر میرسند. در مورد بحث این که مردم خاطره خوبی با از زمان خاندان، یعنی سلطنت خاندان پهلوی دارن، نه فقط خاطره بلکه ایران مدرن مدیون خاندان پهلوی است و برگشت گفته که کدومی که از افراد سیاسی میتونند خودشون رو مقایسه بکنن، توهمش رو خیلی هاشون دارن، ولی خب عملا از لحاظ عقلانی که نمیتونن. 1 دقیقه صحبت پایانیت رو میشنوم. من صحبت بیشتری ندارم، فقط از این وقتی که من استفاده میکنم میگم که اگر که تشکلی دارید، اگر که سازمانی، انجمنی دارید محلی در یک شهری، در یک جایی فعال هستید یا بزرگتر، بعضی از احزاب بزرگتر رو نام بردم مثلا شما، به جد فکر کنید روی این مسئله، روی اون محتوای این بیانیه که صادر شده رو به جد راجبش فکر کنید. ببینید اگر واقعا میخواید برای نجات این میهن در حال کاملا ویران شدن قدمی بردارید، باید قدم عملی برداشت. در این لحظه از تاریخ مبارزه که هستیم، به نظر من مهمترین مسئله برای اون دسته از افراد میهن دوست شناخت رهبری شاهزاده رضا پهلوی است به عنوان رهبر ملی این مبارزه. محمود، مرسی از اینکه صادقانه این صحبت رو کردی. با توجه به شناختی که بهت دارم نسبت به صداقت در بیان این جمله و حرف پایانی که زدی باور دارم، ولی خب عملا احساس که نمی‌کنم، دارم می‌بینم که مثلا جبهه 7 آبان و حزب مشروطه اینا واسه خودشون یک دار دسته شدن، رفتن قسمتی دیگر ایستادن و مقابل احزاب، گروه‌ها و مابقی سازمان‌های ملی‌گرا و پادشاهی‌خواه و ایران دوست قرار گرفتن و دو دستگی احساس می‌کنم که ایجاد شده. همه هم از اسم شاهزاده رضا پهلوی وام میگیرن، ولی خب کسی و گروه و سازمانی که در راستای اهداف و صحبت‌های شاهزاده رضا پهلوی قدم برداره و رفتار بکنه است که اهمیت داره، نه اینکه فقط بیان از اسم شاهزاده وام بگیرن یا اینکه با شاهزاده عکس یادگاری بگیرن. اگر راست میگید از گفته‌های شاهزاده رضا پهلوی در راستای اهداف ملی استفاده بکنید و منیت رو بذارید کنار، فردا قرار نیست هیچ کدومتون نه نخست وزیر بشید، نه وزیر بشید، نه فلان بشید. در نتیجه این پنبه رو از گوشتون در بیارید، بیاد کنار مردم بیستید، به اسم ملت و ملی‌گرایی و اینها نیاید یک کارها بکنید بعد هم پاسخگو نباشید. مستقیما هم دارم به جبهه 7 آبان دارم میگم، هیچ تعارفی هم ندارم، هیچ ارتباطی هم به مصاحبه کسی که دارم داخل این برنامه باش مصاحبه میکنم از حزب ایران نوین نداره. من مسئول گفته‌های خودم هستم و هیچ ارتباطی به حزب ایران نوین نداره. فردا دردسری و حاشیه‌ای واسه اینا درست نکنید. من مسئول گفته‌های خودم هستم. صحبت پایانی چیز دیگه نداری؟ در حال کار مشترک تشکیلاتی کار راحتی نیست. من واقعا برای هر کدوم از این تشکل‌هایی که دارن به سمت خودشون تلاشی رو انجام میدن، واقعا به عنوان ایرانی در وهله اول ممنونم که دارن سعی خودشونو میکنن، ولی اینکه سعی بخواد به نتیجه برسه ما بایستی نگاه بکنیم که چه مقدماتی لازم هست. وگرنه حالا منم واقعا نمیخوام وارد اون مقوله بشم که خودم گفتی صحبت‌های خودت بود، ولی این دوستان هم دارن تلاش خودشون میکنن. شاید یک جاهایی مثلا یک اختلاف نظرهایی باشه، ولی به این معنا نیست که ما هیچ وقت نمیتونیم با هم کار کنیم یا نمیتونیم
قدم مثبتی رو با هم برداریم. حالا من فکر میکنم برخی از افراد، حالا کاری به فرقه جنون 57یا و چپا و مجاهدین و اینا ندارم، کسانی که مدعی این هستن که تفکرات ملی دارن و ملی گرایانه دارن صحبت میکنن که فعالیت هاشون و کارهاشون آب در هاون کوبیدن، چون برای مردم کاری نمیکنن، برای خودشون و برای پروموت کردن خودشونه که دارن کار میکنن. هر کس هم میگه نبیاد روبرون بشینه مناظره بکنیم تا با یکدیگر صحبت کنیم بگم کدتن کیه. و در پایان فقط میتونم بگم که آقا من پرسش های شما رو مردم مطرح میکنم، اما لزوما پرسش شما پرسش من نیست. من خیلی وقتها با پرسش های شما مقابلش هستم، مخالف هستم، اما مطرح میکنم، از تحلیلگران سیاسی، از افراد میپرسم، مثل الان که در ابتدای برنامه پرسش شما رو مطرح کردم، هرچند که خودم با اون پرسش مخالف بودم، اما گفتم خب نظر و دیدگاهی که یکی از احزابی که امضا کننده این بیانیه هست رو مطرح بکنم. آها اینم بگم که ایران نوین همیشه از واژه سند استفاده میکنه. از واژه سند رو دوست دارید کلا، نه؟ و بعضی از نوشته ها برای خود حزب سند هست دیگه. حالا نمیدونم منظورت چیه، ولی خب همیشه طنز گفتم که انتهای برنامه رو کمی لبخند به لب‌های خوشگلت آورده باشم. نه خیلی هم خوبه، دمتون گرم. آقا ملت شریف ایران درد و بلاتون به جونم بخوره، ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید، ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما. قبل از اینکه جنگ زدتون بخوام باشم، آقا لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید و اونایی که بیرون از ایران هستین این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونید بزنید. تو از مجله تصویری سینما رکس میتونید حمایت مالی بکنید. کسانی که از طریق پیپال بخوان کمک کنن میتونن داخل توییتر و اینستاگرام دایرکت بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم. و الان دیگه میتونم بگم آقا جنگ زده تک تکتون محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.